میزی برای کار، کاری برای تخت، بخشی برای خواب، خوابی برای جان، جانی برای مرگ، مرگی برای یاد، یادی برای سنگ. این بود زندگی. ریمیکس بای اصل رپ. تا اینکه سریع و سالمی و صاف، تا اینکه یادت بیمونه جای چی کجاست، تا اینکه شق و رقی قشنگی، تا اینکه کاسبی تو باس، تا ای جایی داری و سلش و سر صورت تو مرتب کنی جلو آینه، تا ای جایی داری یاد محبتو به اون که هر روز زندگی تو رو گایده. یه روزی میرسی به سی، میرسی و چل دیگه نمیکشی، سرتو میگیری زیر شیر، میشی چی؟ جنس بکسی، سیاه میشه لبای صورتی هممون وای میسته قلب زیری یقمون، هممون دلمون تنگ میشه بره دیگه سمن اون بره آشای خاله بره تکچین سنمون. تا میتونی مامانو ببین، تا میتونی کیسه رو از دست بابا بگیر، به رفیقت بگو داشتشی حداقل شبی 10 دقیقه رو با خدا بشی، زیر دوش لذت ببر، بارون که میاد دوش لذت ببر، کنتور که نمینداسه بیشتر بخند، دیر میفهمی بهترین دوران مدرسه است و بهترین ساندویچ های پرکال واساستن و اصلا این سلط و فنگاب کجاست. دیر میفهمی موفق نمیشی صرفا چون عمرات تو درسات بالاست، دیر میفهمی زندگی نکردی و 6 تنگ حواست به چی میشه بوده، دیر میفهمی قبل و بعد کشکه همین لحظه هم باره گنج قارونه. سلام رفیق، صدای منو داری؟ بگو به من که هم سر حالی، هنو میخندی کیفت کوکه، از سفرت بگو واسه ایشان نوشه، میگن اونجا جات خوبه مشتی، دیگه خبری هم معمول کشنی، بهشتی شدی خوش به حالت، میگن فرشته ها امیر مشت و ماله، اینجا همه چی عین قدیمه چیزی فرق نکرده ولی الله کریمه، هنو خورشید میاد سلام میره روزا میگذره هواش گوشه گیره، چیز تعریفی نیست سیاه، عوض شد فقط لباس مشیا، رنگت هم که زد به چاک، راست میگفتی سرد خاک، از اون ور بگو خوبه یا بد، دست مزداشون چکی یا نقد، عشق و همیشه نو میمونه یا مثل این ور بگذره میشه عادت، راستی اونجا ابدیه ملک با برگ سندیه، زندگی یا تو مسابقه است یا اینکه نه جلوی فکر عقبیه، اون ورا صحبت قدرته، تو صفاش میگن نوبتی هل نده، هر کیلاش دنبال فرصته، هنوزم وقت تلاس دوری یا قسمته، راستی اونجا پرچم کیه، یه رنگن دلاش و با سنگیه، بگذرین اصلا شک چیه، میام مسخرین فقط شم دیگه. منم آخرین ثانیه، آخرین حرم گلویی که باقیه، توی آخرین حس پایان وزن، منم آخرین قافیه، رفتی میون دفتر خط کشی نفسگیر بود، نظم و زیر و رو کردی، روندنت تو حاشیه، کوچیک شد خونت اما جهانت نه، یه زندگی دوباره است، اون شعری که ازت باقیه، کردی به قد دستات پنجه هاتو تو خاک، جوونه از مشتت ریخت وقتی دستاتو وا کردم، تو خاک حاصل خیز نبودنت که جای رشد بود، جشن آبیاری بودن تو، خاطره هات به پا کردن، کشیدی دست از زنجیر، این اعتیاد له کردی، انزواهای پاکید بلند من رو صدا کردن، هرچی از حقیقت دیدی صمیمی‌تر شدی با من، تا صفحه بودنت رو با دستام تا کردم، منم آخرین لحظه ای که تو قامتی، منم آخرین رنگی که رو شهامتی، آغاز تا حالت رو تو پایانت انشا کردم، زنجیر تو وا کردی دستامو به رود وا کردم، حقیقت شکست بود، خم شدن تو زندگی، در زندان ندیدن رو روی دیدنت وا کردن، پای برگه حقیقت رو که شکست بود و بس، با دست پر از بوی پارگی زنجیرت امضا کردم. چرا نمیمیری؟ نکیر و منکر، شهید مرتد، برعکس تبعیض دولت، مرگ با هیچ کی تعارف نداره و میاد از غریزه رکتر، قریب مردن ترسناک ولی خیلی ها گریه میکنن چون که تحت تاثیر روزن، هیچکی نه دنبال علت نه دلیل محکم، یکی با دوربین آسمون و دید گفت به خدا دونه های تثبیت چکوندن، شاعرانه از اون که زنده است میمیره، مرده جاودانه است و چرا نمیمیره، همه قصه دوست دارن، حوادث نصف روزنامه است، مینا رو تو جبهه دوست دارن،
فکری تو رو زنده دوست دارن، عکس تو روی هجله دوست دارن. چرا نمیمیری؟ چرا نمیمیری؟ میگن خوبا زود میرن، محبوب میشن یعنی بعدا دیر میرن، یا هم خوبان که منفور میشن فکر میکنه محصول میدن. جنازه ها که میکنن تو دیدی میان زیارت شاید مرده پرستیم چون که فهم میکنیم زنده ها مغرور میشن. همه خودخواهن ناراحت این که دیدن محروم میشن. چرا نمیمیری؟ یه رو کینه ها جلوی مردم کوه میشن. فرهاد دیدم داشت شای کوه گور میکن، فرهاد گور کن بالاخره یه تونل پیدا میشه همه توش میرن. خوشحال شدن تش نور دیدن، خوشحال شدن تش نور دیدن، ولی چرا قطاری بود که داشت با سرعت رو بور میکرد. چرا نمیمیری؟ نگاه میکنم به روزی که من مردم، جداییم از دنیا یه دوری سرد و تلخ، جدایی از مامان، جدایی از زنم، جدایی از برادرام دوستام و وطنم، جدایی از کلی آدم خوب تو دنیا، جدایی از خواب خوب روح تو رویا، جداییم از شما، جدایی از اونایی که هیچ وقت ندیدمشون اما بودم با رضا، جدایی از مسیر رفتنم به خونم، جدایی از ورقای دفترم که دورن، جدایی از تمام شوق و ذوق بچگیم، جدایی از کلی کار و کنترل خستگیم، جدایی از لحظه آروم تو بارون، جدایی از آدمای نادون تو قانون، جدایی از اسرای مورد علاقم، جدایی از تمام دوره تلاشم، جدایی از سفرهای خوب و خاکستریم، جدایی از الکل، جدایی از سیگار، جدایی از جنگل‌ها و رود آب تمیز، جدایی از این همه شب که کنار همین. آرزوی من دیدن رنگ سفید صبح بود زمانی که روز و شبامون توی ظلم سوخت. آرزو داشتم بعد مرگم زنده باشم و از اون بالاها نگاه کنم به انعکاسم. آرزوی من دیدن رنگ سفید